ضمن عرض درود و سلام خدمت همه همکاران محترم و فعالین حقوق بشر و عزیزانی که از طریق لایو یوتیوب ما رو مشاهده میکنن و یا در آینده مشاهده خواهند کرد، امیدوارم که تا به این لحظه یک شنبه خوبی رو پشت سر گذاشته باشید. امروز در تاریخ 27 آذر 1401 برابر با 18 دسامبر 2022 در خدمت شما عزیزان هستیم با جلسه سخنرانی کمیته دفاع از حقوق جوان و دانشجو. من اسامی دوستانی که در این جلسه سخنران هستند و موضوع سخنرانشون رو خدمتون عرض می کنم که جناب آقای اسد اکبری در خدمتشون هستیم با گزارش و تحلیل موارد نقض حقوق جوان و دانشجو در آذر ماه 1401، جناب آقای رضا حاتمی با بررسی هدف 4 از اهداف 17 گانه سند 20 یونسکو و مقایسه اون با قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران، و همچنین جناب آقای سیاوش نوروزی با موضوع سرنوشت دانشجویان معترض 1401 در خدمت ایشون هستیم. اما در پایان هر بخش دوستان میتونن در مورد موضوعات سخنرانی بحث و تبادل نظر داشته باشن و همچنین در بخش پایانی که بحث آزاد جلسه ما هست هم که موضوع اون حق محاکمه و در واقع اشاره‌ای داریم به موضوع احکام اعدام برای معترضین، در این بحث شرکت کنن تا بتونیم در کنار هم یک جلسه پرباری رو در واقع رقم بزنیم. من بدون فوت وقت به سراغ اولین سخنرانمون میریم. جناب آقای اسد اکبری گرامی، درود بر شما، مایک بر شما آزاد، خواهش میکنم که بفرمایید سخنرانی. سلام خدمت همه شما عزیزان. بله، همونطور که خانم بیرجندی فرمود در خدمتتون هستم با اخبار نقض حقوق کار و کارگر در آذر ماه 1401. متاسفانه تعداد اخبار بر در این ماهای اخیر بسیار زیاد ناراحت کننده هست. برای این مدت که اعتراضات سراسری در ایران رو شاهد هستیم، اخبار زیادی از بازداشت دانشجویان و جوانان عزیز به گوش شما میرسه که بنده چند گزارش از آذر ماه نمره رو خدمت شما عزیزان عرض میکنم. در ابتدا در ماه گذشته 5 شهروند با اسامی حمید روسینیا، اویس مسعودزاده، یونس مشایخی، کیومرث شهنوازی و ایوب خزرنژاد توسط نیروهای امنیتی در شهر بابل، اصفهان، خاش و تهران بازداشت شدند. به گفته یک منبع مطلع، آقای روستانیا به دلیل آنچه که آتش زدن کانکس پلیس را به عنوان شدند بازداشت و به متای کل بابل منتقل کردند. این در حالی است که او چنین اقدامی را انجام نداده است. همچنان در تاریخ آذر ماه در ارتباط با اعتراضات سراسری در شهرهای گنگان، تهران و جوانرود، 3 شهروند از جمله یک جوان با اسامی علی توانا، علیرضا پورحاتم و مبین کریمی توسط نیروهای امنیتی بازداشت و به مکان نامعلوم منتقل شدند. علاوه بر این روز پنجشنبه 3 آذر، 5 شهروند توسط نیروهای امنیتی در روستای چشمه زیارت از توابع شهرستان زاهدان بازداشت و به مکان نامعلومی منتقل شدند. هویت این شهروندان را فرشید حسن زهی 25 ساله فرزند حنیف، جمشید حسن زهی 29 ساله فرزند رضایی، امید حسن زهی 20 ساله فرزند شیر محمد، اسماعیل حسن زهی 30 ساله فرزند کریم و بهزاد حسن زهی 26 ساله فرزند رحمدل عنوان شده است. روز پنجشنبه 17 آذر ماه، مهدی فکری دانشجوی دانشگاه تبریز توسط نیروهای امنیتی در منزل پدری خود در تبریز بازداشت و به مکان نامعلومی منتقل شد.
علاوه بر این وی در رابطه با شرکت در تجمعات اعتراضی در دانشگاه تبریز با حکم کمیته انضباطی به مدت 2 ترم از تحصیل محروم شده است. همچنین 7 تن از جوانان دیگر از جمله یک نوجوان به نامهای محمد مهدی محمدی 17 ساله، پارسا خاتمی، دانشجوی ساکن برجنور، مصطفی موسوی و ابوالفضل بیکویدی، دانشجویان دانشگاه یزد، محمد رضوانی، زینب بابوته و طاهر ذکاوت نسب در شهرهای گتساران، برجنور، یزد، شیراز، آبادان و پیرانشهر در جریان اعتراضات سراسری توسط نیروهای امنیتی بازداشت شدند. 2 شهروند در تهران و آستارا و گرگان بازداشت شدند. هویت این شهروندان حسین شهروی متولد 1373 سنگنورد، عباس نعیمی اهل آستارا و میکائیل کاویان 26 ساله اهل گرگان اظهار شدند. مورد بعدی علی موسوی متولد 83 ورودی دانشگاه مهندسی شیمی دانشگاه شاهرود و نیایش نیز متولد 77 فارغ التحصیل مهندسی عمران است. این خواهر و برادر روز 16 مهر در حالی که در فردیس به دست ماموران دستگیر شدند که بیش از 57 روز تحت فشار و ضرب و شتم در انفرادی به هیچ کدام از اتهاماتی که از سمت دادگاه انقلاب کرج و بازپرس شعبه 2 دادگستری انقلاب اعتراف نکردند. همچنین در ماه اخیر روبودن شهروندان و مخصوصا جوانان و دانشجویان در پی اعتراضات سراسری افزایش پیدا کرده است. پس از حمایت مردم توکاب از مردم مهاباد دست کم 7 شهروند کرد در این شهر با اسامی امید عباسی، سیروان شیویخی، وحید دیهم، کامران قادری، بهرام اکرمی، سامان محمودی و مهدی مرادی توسط نیروهای حکومتی روبوده شده و به مکان نامعلوم انتقال یافتند. تمام این شهروندان پس از روبوده شدن توسط نیروهای حکومتی به مکانهای نامعلومی منتقل شدند و بی خبری از وضعیت آنها همچنان ادامه دارد. آمانج دروزی شهروند اهل سنندج روز سه‌شنبه 24 آبان 1401 توسط نیروهای حکومتی روبوده شده است و بی خبر از وضعیت این جوان 20 ساله پس از حدود نزدیک به 1 ماه روبوده شدن کماکان ادامه دارد و به مکان نامعلومی نگهداری می کنند و پیگیری خانوادهش بی نتیجه مانده است. در تازه ترین موارد ربایش شهروندان در سنندج 2 برادر به نامهای زانکو ظاهری و زبیر ظاهری در یکی از خیابانهای این شهر توسط نیروهای حکومتی روبوده شدند. همچنان تا این لحظه از وضعیت سلامت و مکان نگهداری این شهروندان هیچ گونه اطلاعاتی در دست است نیست و پیگیری خانواده هایشان در این زمینه بی نتیجه مانده است. تا لحظه تنظیم این گزارش از اتهامات مطروحه علیه این شهروندان اطلاعاتی در دست نیست. اخبار نقض مواد 8 رعایت حقوق انسانی توسط قانون، 9 عدم حبس، توقیف یا تابعیت تبعید غیرقانونی، 10 حکم محاکمه قانونی برای همه، 19 حق آزادی بیان، 20 حق آزادی تجمع و تظاهرات و ماده 20 حق امنیت اجتماعی و فرهنگی مالی از مواد اعلامیه جهانی حقوق بشر می باشد. در ماه گذشته چند تن از جوانان بازداشت شده به احکام ساختگی به نام ناحق متهم به اتهاماتی از جمله محاربه و اعدام شدند. چند تنی در خطر اعدام و چند دیگر اعدام شدند. سامان یاسین خواننده رپ اهل کرمانشاه و ساکن تهران در 10 مهر ماه به دست نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی در منزل خود در تهران بازداشت شدند و چند روز پس از بازداشت به زندان اوین منتقل شدند.
انتقال سامان یاسین از زندان اوین به زندان رجای شهر احتمال خطر اعدام برای این خواننده رپ و معترض بازداشت شده را رقم می‌زند. حکم اعدام مجید رضا رهنورد، یکی از بازداشتگان اعتراضی سراسری اخیر، سحرگاه دوشنبه 21 آذر 1400 در ملای آن در مشهد به اجرا درآمد. مجید رضا رهنورد پایین ده پیشتر توسط دادگاه انقلاب مشهد به ریاست قاضی سید هادی منصوری از بابت اتهامات محاربه به اعدام محکوم و حکم صادر در دیوان عالی کشور تایید شد. مجید رضا امکان اقصای وکیل تعیینی نداشت و در دادگاه همه چیز را از قبل برای محکوم کردنش مهیا کرده بودند. حتی به او حق دفاع از خودش را هم ندادند. در ادامه، مرکز رسانه قوه قضاییه اعلام کرد که محسن شکاری، یکی از بازداشتگان اعتراضات سراسری در تهران سحرگاه پنجشنبه 17 آذر ماه اعدام شد. بر اساس این گزارش، هویت این شهروند محسن شکاری فرزند مسعود عنوان شده است. آقای شکاری در جریان اعتراضی سراسری در تاریخ 3 مهر در خیابان ستارخان تهران بازداشت شد. وی سپس مورخ 10 آبان توسط دادگان انقلاب تهران از بابت اتهامات محاربه از طریق کشیدن سلاح به قصد جان و ایجاد رعب و وحشت و سلب آزادی و امنیت مردم، همچنان جرائم عمدی با سلاح سرد به مأمور بسیج حین انجام وظیفه مسدود کردن خیابان ستارخان تهران و اخلال در نظم امنیت جامعه به اعدام محکوم شد. روز چهارشنبه 16 آذر ماه، یک زندانی از پیشتر از بابت اتهامات قتل به اعدام محکوم شده بود، جهت اجرای حکم یکی از سلولهای انفرادی زندان زایدان منتقل شد. گزارش نشان از آن دارد که شادمان احمدی، جوان اهل شهرستان دهلگان، هم چند ساعت پس از بازداشت توسط نیروهای اداره اطلاعات زیر شکنجه این نهاد امنیتی جان باخت. شادمان پس از روبوده شدن به کلانتری دهگلان منتقل شد و همچنان زیر شکنجه کشته شده است. شادمان احمدی ظهر روز پنجشنبه در منزل خود توسط نیروهای اداره اطلاعات روبوده شده و چند ساعت پیش از روبوده شدن زیر شکنجه این نیرو کشته شده. هنگام منتقل شدن از که سپاه پاسداران پس از اعلام خبر کشته شدن شادمان به خانواده‌اش آنها را تحت فشار قرار داد که شبانه پیکرش را دفن کنند. از طرفی هومن عبداللهی، جوان اهل سنندج، اندکی پس از اصابت گلوله نیروهای حکومتی در جریان قیام مردم این شهر در بیمارستان جان باخت. چهارشنبه 16 آذر 1401، هومن عبداللهی 21 ساله بعد از این در محله حسن آباد سنندج هدف تیراندازی نیروهای حکومتی قرار گرفت، بر اساس شدت جراحات جان خود را از دست داد. در آخر هم حکم اعدام یک زندانی از بابت اتهامات مرتبط به مواد مخدر که پیشتر به اعدام محکوم شده بود در تاریخ 17 آبان 1401 در زندان عراق اجرا شده است. طبق این گزارش، هویت یک زندانی عرب، سعید مقدم 29 ساله، مجرد اهل اهواز و ساکن عراق احضار شده است. این خبر همچنان ناقص مواد 3 حق حیات برای همه، ماده 9 حق عدم حبس، توقیف یا تبعید غیرقانونی، 10 حق محاکمه غیرقانونی برای همه، 19 حق آزادی بیان، 20 حق آزادی تجمع و تظاهرات و ماده 22 حق امنیت اجتماعی و فرهنگی مالی از موارد اعلامیه جهانی حقوق بشر می باشد. متاسفانه به علت ضعف وقت گزارش به پایان می رسونم. سپاس از اینکه این فرصت رو به من دادین خانم بیژنده. به امید آزادی مردم و آبادی ایران، مایک را رها میکنم.
ممنونم جناب آقای اکبری، خسته نباشید، میام خدمتون و متشکرم از گزارش کاملی که ارائه دادید که البته باعث تأسف و ناراحتی همه ماست. خب دوستان، اگر در این بخش نظری دارید نسبت به گزارش جناب آقای اکبری، شما رو میشنویم. در غیر این صورت سخنران بعدی رو دعوت میکنم، آقای حاتمی، با بررسی هدف 4 از اهداف 17 گانه سنه 2030. جناب آقای حاتمی در خدمت شما هستیم، بفرمایید. خواهش میکنم. سلام خدمت دوستان. مطابق با دستور کار هدف نخست از اهداف 17 گانه توسعه پایدار، هدف 4 عبارت است از تضمین آموزش با کیفیت برابر و فراگیر و ترویج فرصت‌های یادگیری مادام العمر برای همه. مهمترین اقداماتی که دولت‌ها باید برای تحقق این هدف انجام دهند به این شرح است: تضمین این که همه دختران و پسران تا سال 2030 دوره‌های آموزش ابتدایی و متوسطه را به صورت کیفی، منصفانه و بدون پرداخت هیچ گونه شهریه به طور کامل و با دستیابی به نتایج مؤثر در حوزه یادگیری به پایان برسانند. دومی، تضمین دسترسی همه دختران و پسران به آموزش پیش دبستانی و مراقبت و رشد کیفی در دوران کودکی به منظور آماده سازی آنها برای آموزش ابتدایی تا سال 2030. گزینه سوم، تضمین دسترسی برابر، در واقع برابر زنان و مردان به آموزش عالی و دانشگاهی و آموزش فنی و حرفه‌ای مقرون به صرفه و کیفی تا سال 2030. چهارم، افزایش چشمگیر تعداد جوانان و بزرگسالان دارای مهارت‌های مرتبط از جمله مهارت‌های فنی و حرفه‌ای لازم برای اشتغال یافتن شغل شرافتمندانه و نیز کارآفرینی تا سال 2030. 5، ریشه کنی نابرابری های جنسیتی در آموزش و تضمین دسترسی برابر به همه مقاطع آموزش و تربیت فنی و حرفه‌ای برای قشر های آسیب پذیر از جمله معلولان، افراد بومی و کودکانی که در شرایط آسیب پذیر زندگی می کنند و یا خود آسیب پذیر هستند. این هم تا سال 2030. گزینه ششم، تضمین این که همه جوانان و تعداد قابل ملاحظه ای از جوانان و بزرگسالان، اهم از زن و مرد، به سواد خواندن، نوشتن و حساب کردن دست پیدا کنند. این هم باز تا سال 2030. گزینه هفتم، ایجاد و بروزرسانی امکانات آموزشی مناسب برای کودکان، معلولان و زنان و مردان و تأمین فضاهای یادگیری مؤثر فراگیر به دور از خشونت و امن برای همه. گزینه هشتم، افزایش قابل ملاحظه تأمین معلمان واجد شرایط از جمله از طریق همکاری های بین‌المللی برای تربیت معلم در کشورهای در حال توسعه، به ویژه کشورهای دارای پایین ترین سطح توسعه یافتگی و کشورهای جزیره‌ای کوچک در حال توسعه تا سال 2030. آموزش و پرورش از مسائل بسیار مهم در همه جوامع و به خصوص ایران است. ما اینک با احترام به اهداف 17 گانه به 4 هدف، همانا آموزش با کیفیت و بدون تبعیض برای همه توجه میکنیم. حق بر آموزش به این معناست که اعضای یک جامعه حق دارند از امکانات آموزشی برخوردار شوند. این حق طبق ماده 26 اعلامیه جهانی حقوق بشر دارای ویژگی هایی است: 1، اجباری بودن، به این معنا که حق به آموزش و پرورش
ایجاب می کند که اولیاء اطفال الزاماً نوباوگان خود را از سنین معین و برای مدت مشخص به مدرسه بسپارند. دو رایگان بودن. معمولاً آموزش و پرورش تا سطوح مشخصی باید رایگان باشد. رایگان بودن آموزش و حق اعضای جامعه در برخورداری از امکانات آموزشی، این تکلیف را برای دولت به همراه دارد که آموزشی مناسب با کیفیت و رایگان برای اعضای جامعه ارائه دهد. خواستاییم کنم. گزینه سوم آزادی آموزش. به این معناست که افراد در انتخابات مؤسسه آموزشی، محتوای آموزش و تأسیس مؤسسات آموزشی آزادانه باشند. این نوع از آزادی از زیر شاخهای آزادی اندیشه به شمار می رود. مفهوم آزادی آموزش در منشور ملل متحد و قوانین اساسی کشورها مورد توجه قرار گرفته و خیلی مهم می باشد. جامعه بین المللی اهمیت آموزش و پرورش و آموزش عالی با کیفیت در بهبود شرایط زندگی افراد و جوامع مختلف را در اعلامیه ها و کنوانسیون های جهانی حقوق بشر مورد توجه قرار داده است. آموزش پرورش یکی از عوامل مؤثر در ایجاد جهان امن، پایدار و وابسته به یکدیگر می باشد. چشم انداز هدف شماره 4 فراتر از آموزش ابتدایی کودکان است و به ویژه ارتباط بین آموزش پایه و آموزش حرفه‌ای از نقش برجسته‌ای برخوردار است. همچنین این هدف بهبود مهارت‌های حرفه‌ای در جهت یافتن کار و اشتغال پایدار را مورد تأکید قرار می‌دهد. می‌رسیم به بررسی این هدف با قانون جمهوری اسلامی. تعلیم و تربیت در قانون اساسی جمهوری اسلامی مورد تأکید قرار گرفته و بر اساس بند 2 اصل 3 دولت موظف است همه امکانات خود را در مورد آموزش و پرورش و تربیت بدنی رایگان برای همه در تمام سطوح و تسهیل و تعمیم آموزش عالی به کار برد. همچنین به موجب اصل 30 دولت موظف است وسایل آموزش و پرورش رایگان را برای همه ملت تا پایان دوره متوسطه فراهم سازد و وسایل تحصیلات عالی را تا سر حد خودکفایی کشور به طور رایگان گسترش دهد. طبق اصل 19 قانون اساسی مردم ایران از هر قوم و قبیله‌ای که باشند از حقوق مساوی برخوردارند و رنگ و نژاد و زبان و مانند اینها سبب امتیاز نخواهد بود و مطابق با اصل 20 قانون اساسی همه افراد ملت اعم از زن و مرد یکسان در حمایت قانون قرار دارند و از همه حقوق انسانی، سیاسی، اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی برخوردارند. این اصول فراگیر تمام محدودیت ها را از پیش پای ملت در برخورداری از حقوق و آزادی ها برداشته و راه را برای هر گونه توجیه تبعیض آمیزی بسته است. پس هیچ محدودیت قانونی برای آموزش و پرورش از نظر سن، جنس و مرام و مسلک و یا عقاید دینی و مذهبی پذیرفته نیست. نظام آموزشی ما به دلیل عدم انطباق ساختار با واقعیت‌های موجود نه تنها از کارایی لازم برخوردار نیست، بلکه اگر یکی از کارکردهای دین را در جامعه تحصیب نفس پاکی و پرهیزکاری و روشی برای جلوگیری افراد در انجام کارهای غیر اخلاقی و ناهنجاری‌های اجتماعی بدانیم، با توجه به این که 43 سال است که در مدارس ایران علوم دینی در سطح گسترده و با حساسیت ویژه تدریس میشه، نه تنها بزهکاری، دروغگویی، کلاهبرداری و انواع رفتارهای خلاف اخلاق در جامعه کاش نیافته، بلکه ده‌ها برابر نیز افزایش داشته است. اعدام‌ها، زندان‌ها و قطع عضو نیز نتوانسته است جلوی افزایش بزهکاری را بگیرد.
شکاف جنسیتی در زمینه آموزش در ایران نزدیک به 1 و به معنی برابری کامل است. بیش از 60% فارغ التحصیلان دانشگاه‌ها زنان هستند. با این وجود نابرابری جنسیتی در زمینه آموزش در مؤلفه‌های مثل ایجاد سهمیه بندی جنسیتی، منع و محدودسازی زنان برای شرکت در برخی از رشته‌های دانشگاهی خودنمایی می‌کند. مبنای نظام آموزشی دولت جمهوری اسلامی ترویج و تحکیم نابرابری‌های جنسیتی است که همراه با فرهنگ سنتی جامعه دست در دست هم تبعیضات گوناگونی را در دختران و زنان روا می‌دارد. نهادهای آموزشی برای دختران و پسران غالباً جداگانه و به طور تبعیض‌آمیز برنامه‌ریزی می‌کنند. دروس و رشته های درسی کنترل می شوند تا خواسته های ایدئولوژیک و مردسالانه این نهادها تامین شوند و به هیچ وجه دروسی که دیدگاه ها و تجربه های زنان را در بر داشته باشند وجود ندارد. اصل 30 قانون اساسی هر گونه خصوصی سازی آموزش و پرورش را ممنوع دانسته است، اما می‌بینیم که مجلس جمهوری اسلامی قانون برخلاف قانون تصویب می‌کند و این نشانه بزرگی بر ملی و مردمی نبودن مجلس است. همگان می‌دانند که بسیاری از دانش آموزان به خاطر نداشتن شهریه در مدارس خصوصی و حتی مدارس به اصطلاح دولتی تأخیر می‌شوند، ترک تحصیل می‌کنند یا عقده‌ای می‌شوند. پرسش این است که چه کسی یا چه کسانی باید پاسخگوی انحرافاتی باشند که ریشه در این تحقیرها، توهین‌ها و عقده‌های دوران کودکی، نوجوانی و جوانی دارد؟ آیا آموزش و پرورش به استاندارد بودن میز، کلاس، تخته سیاه، نور، فضای ورزشی و سایر امور آموزشی و پرورشی در مدارس آزاد و غیر دولتی توجه می کند یا مردم را در این باره آگاه می نماید؟ مدرسه خانه دوم است. این جمله کوتاه به روشنی معید جایگاه نهادی است که وظیفه دارد در فضای آرام و صمیمی مهارت‌های آموزشی و پرورشی را در چارچوب برنامه‌های مدون به کودکان و نوجوانان بیاموزد تا با آموخته‌ها و اندوخته‌های کافی نقش مفید و ثمر بخشی در جامعه خود ایفا کنند. معلمان ایران همواره دغدغه تعلیم و تربیت کشور را به دوش داشتند. هر کسی پوشیده نیست. در کشور ما این قشر زحمتکش با معضلات شغلی و معیشتی فراوانی دست و پنجه نرم می‌کنند. تهدید، تحقیر، آزار، سرکوب، چماق، بازداشت انفرادی و عمومی، زندان‌های طولانی مدت، اخراج، انفصال از خدمت به طور گسترده در شهرها و حتی روستاهای دورافتاده و حتی اعدام از جمله رفتارهایی بوده است که تاکنون حکومت جمهوری اسلامی در حق این قشر تاثیرگذار خشت تاثیرگذار و فرهیخته و شریف روا داشته است. در واقع کشاندن دانش آموزان به پای سخنرانی های افراد حکومت، استفاده از معلمان به عنوان برگزار کنندگان انتخابات، در واقع انتخابات فرمایشی میشه گفت، تعطیلی مدارس به خاطر انتخابات فرمایشی، تأمین کسری بودجه حکومت از جیب خانواده دانش آموزان و کشاندن کودکان معصوم در واقع به خیابان‌ها و برای نمایش قدرت سیاسی حکومت، انتخاب وزیران نالایق و گوش به فرمان برای آموزش و پرورش تنها بخشی از خیانت دولت مردان به تعلیم و تربیت این آب و خاک است. من همینجا بحث رو به پایان میرسونم و تشکر میکنم از دوستان که این وقت رو من دادیم. سپاسگزارم.
سپاسگزارم جناب حاتمی، ممنون بابت سخنرانی خوبتون و توضیحاتتون در مورد هدف چهارم. خب دوستان گرامی، اگر در این مورد نظری دارید شنونده شما هستیم. من قبل از اینکه سخنران بعدی رو دعوت کنم، فقط یک نکته از صحبت‌های آقای حاتمی یه اشاره کوتاه فقط به این میکنم که تو هر زمینه متاسفانه ما نه مسئول در واقع متخصص اون کاری که بهش داده شده رو داریم و نه متاسفانه مسئول پاسخگو داریم. الان یه جای شما از صحبتاتون در مورد پاسخگو بودن مسئولین صحبت کردین که تو هیچ زمینه واقعا پاسخگویی هیچ وجود نداره متاسفانه. جناب آقای سامانی بفرمایید، در خدمت شما هستیم. سلام خدمت دوستان و وقتی که در اختیار من گذاشتید تشکر میکنم. ببینید متاسفانه ما خودمون توی خود جامعه ایران به دولت یه مقداری کمک کردیم که آموزش رایگان برامون اجرا نکنه. رفتیم به سوی مدارس غیر انتفاعی استقبال کردیم ازشون، حتی افرادی که در سطح شاید متوسط جامعه هم هستن الان بچه هاشون میفرستن مدارس غیر انتفاعی. مدارس غیر انتفاعی روبرو شد، معلم های بانشسته رفتن مجوز گرفتن، مدارس تأسیس کردن و اومدن اساتید قول معروف بهتر، حتی اومدن از فارغ التحصیلان فوق لیسانس که بیکار بودن آوردن توی مدارسشون تقویت کردن، کلاس های فوق برنامه گذاشتن و مردم ها جذب سیستم غیر انتفاعی کردن. دولت هم بسیار استقبال کرد چون بار خیلی از هزینه هاشون رو کم کردن، هزینه اون سفرش ها تازه یه نفعی هم با اون سفرش رسوندن. خود ما ها هم از این طرح استقبال کردیم و به خود دولت ناخواسته کمک کردیم. خب اوایل خب ارزون تر بود، به فرض یک مدرسه غیر انتفاعی مثال دارم میگم سالی 1,000,000 تومان میگرفت، درآمد ها بهتر بود، ولی الان شده سالی 100,000,000 تومان. به خانواده ها الان چون تحت فشار، حتی اونیم که پول داره شاید برای سخت باشه. من میشنم مثلا مهد کودک ها الان خودم تو جزیره کیشم برای پیش دبستانی 28 خورده ای میگیره الان برای یه بازه 9 ماهه. خب ماها داریم میدیم دیگه، یعنی خودمون بنده نوعی خودمون هم به نوعی حالا عامیانه دولت خرابش کردیم، خودمون کمکش کردیم. ممنون. بله جناب آقای سامانی، اول متشکرم که مشارکت داشتید. مطمئنا این مسئله هست که در بخشی از مشکلاتی که الان تو کشور هست ما هم به عنوان افراد جامعه مقصر بودیم. اما به امید اینکه فردای آزادی ایران مردم با آگاهی بیشتر، مسئولیت پذیری بیشتر، چون در واقع من فکر می‌کنم اول از خود افراد جامعه باید اون احساس مسئولیت اجرا بشه که بره به سمت حالا بالا، یعنی از پایین بخوایم در نظر بگیم، امیدوارم که این اتفاق بیفته و روزهای خوب و زندگی خوبی در ایران همه ایرانی ها داشته باشن، آنچه که در واقع که لایق بهترین ها هستن. خب اگر عزیز دیگه نظری ندارن آقای نوروزی گرامی رو دعوت کنیم برای سخنرانیشون با موضوع سرنوشت دانشجویان معترض 1400. در خدمتون هستیم آقای نوروزی، بفرمایید. خواهش می‌کنم. اول از همه سلام میکنم خدمت همگی دوستان. عرض کنم که بر اساس تحقیقات کمپین حقوق بشر ایران از آغاز اعتراضات ضد حکومتی در ماه شهریور در ایران دست کم 574 دانشجو توسط نیروهای پلیس و امنیتی جمهوری اسلامی بازداشت شدند. این نهاد حقوق بشری میگوید رقم واقعی بسیار بیش از این است. به رغم تلاش‌های مداوم مقامات ایران برای مسدود کردن و ممانعت از دسترسی رسانه‌ها و محققان مستقل به کشور و تماس منابع مطلع، شواهد حاکی از شمار بسیار بالای بازداشت شدگان است. از اتفاقاتی که در زندان‌ها برای بازداشت شدگان می‌افته چند موردی رو عرض می‌کنم. سوء قصد به جان زندانیان، تجاوز جنسی به زندانیان. این مورد یکی از بارزترین و دردناک‌ترین نوع شکنجه برای جوانانی است که بازداشت شدند.
دختر و پسر هم فرقی نداره، اما آمار تجاوز شدگان دختر در زندان ها پس از بازداشت بیشتر. بسیاری پس از شکنجه ها کشته شدن و توسط نیروهای جمهوری اسلامی رحم آنها را از بدن خارج شده و جنازه را تحویل خانواده دادن. خیلی از کشته شدگان دختر را داشتیم که از شدت تجاوز شدید با آنها باعث مشکلات داخلی شدن و در نهایت جان خودشون از دست دادن. حتی ازدواج با همسر زندانیان با قول آزادی همسر وی، برخی از بازجوها و شکنجهگران حکومت جمهوری اسلامی با تهدید و در همان زندان همسر این جوانان بازداشت شده را از آنان جدا می‌کردند و بعدها به عقد خود در می‌آوردند. کشته شدن در زیر شکنجه شدید، مواردی رو داشتیم که از شدت شکنجه بدن آنها کاملا کبود و سیاه بوده و در نهایت دلیل نیروهای شکنجهگر ارائه دادن برای مرگ این زندانی خودزنی و خودکشی بوده. اعترافات اجباری شمار چشمگیری از زندانیان اخیر هم با تهدید و شکنجه به اعتراف در صدا و سیمای رژیم جمهوری اسلامی ناگزیر شدند. نهادهای امنیتی و اطلاعاتی با کمک صدا و سیما به ضبط و پخش و اعتراف اجباری مبادرت می‌کنند. منتقدین می‌گویند که این اعتراف‌ها اغلب در دادگاه به عنوان مدرک بهره برده می‌شوند. شیوه قتل کشته شدگان این اعتراضات اخیر که 95% رو جوانان 18 تا 30 ساله شامل می شود به طریق هایی که خدمتون عرض می کنم است: یک، تیراندازی مکرر با سلاح ساچمه از فاصله نزدیک به ارگان های حیاتی بدن مانند سر و قفسه سینه. دو، تیراندازی با سلاح های دوربرد و دقیق زن مانند اسنایپر که به ارگان های حیاتی. سه، ضرب و شتم یا شکنجه در زندان که شامل ضربات مرگبار باتوم به سر که منجر به شکستگی جمجمه و خونریزی مغزی می شود یا شکنجه های غیر انسانی برای زندانیان. دانشجویان ایرانی نماد امید و آینده کشور هستند و جمهوری اسلامی در تلاش است آنها را وادار به تسلیم کند. اما می بینیم که جوانان کشور ما شجاعانه توی میدان ها از آینده حق خودشون دفاع می کنند. به هر قیمتی می جنگند. دانشجویان شجاع علی‌رغم ضرب و شتم، دستگیری و آزارهای خشونت‌آمیز در زمان بازداشت مشعل قیام ایران را در دست حفظ کردند. دولت‌ها و مجامع دانشگاهی در سراسر جهان باید با صدای بلند جنایات جمهوری اسلامی علیه دانشجویان را محکوم کنند. دانشجویان پس از بازداشت با اتفاقات بسیار وحشتناکی روبرو می‌شوند، از جمله شکنجه‌های سخت و سنگین، شکنجه‌های روانی بسیار وحشتناک، ناخن‌کشی، تعرض جنسی شدید، به طوری که فرد تجاوز شده در نهایت باید به بیمارستان منتقل شه، اما امتناع از درمان پزشکی، خوراندن داروهای مضر با دوزهای بالا برای بازداشت شدگان و بارزترین و بدترین نوع شکنجه که در این روزا شنیدیم تعرض جنسی و ناپدیدی دانشجویان است. داستان تلخ نیکا در پی آن بسیاری دیگر از دختران شبیه نیکا به سرنوشت بسیار تلخی دچار شدند. یک زن کرد ایرانی پس از آزادی گفته است که در حین بازداشت هم شاهد خشونت جنسی بوده و هم خود متحمل خشونت جنسی شده است. وی گفت در بازداشتگاه افراد می آمدن و دخترهای خوشچهره را با خودشان به اتاقهای می بردن. ما همه می دانستیم به انگیزه تجاوز این افراد را با خود می بردن و بعد از آن اتفاق به شهرهای دیگر منتقل می کردن. او می افزاید کاری با آنها می کنند که آنها از صحبت کردن در مورد این چیزها وحشت میکنند و این زخم همیشه بر تن این دختران میماند و مواردی دیدیم که حتی خودکشی کردند. خانم سهام مرتضایی هم بودند که در حین انتقال به زندان اوین مورد ضرب و شتم و تعرض جنسی وخیمی قرار گرفت. شورای انجمنهای دانشجویان دانشگاه در 6 آذر گزارش داده ماموران انتظامی دست راست سها را به بالای یک صندلی و پای راست او را به بالای صندلی دیگری بستند و در حالی که معلق بوده توسط یک زن نیروی انتظامی مورد ضرب و شتم و آزار جنسی قرار گرفته. این گزارش می‌افزاید وقتی او شکایت کرد و با مشت و پا شکم او می‌کوبیدند. سها از زندان وین به زندان قرچک ورامین منتقل شده است، اما مسئولان قرچک در ابتدا به دلیل کبودی‌های مشهود در بدن و اثر ضرب و شتم و حین دستگیری حاضر به پذیرش او نشدند. زندان زنان قرچک واقع در شهرستان قرچک در استان تهران به دلیل شرایط غیرانسانی نگهداری زندانیان شهرت دارد.
این اتفاق برای هر کدام از دانشجویان و جوانان شجاع کشورمون پس از بازداشت به گونه های مختلفی رخ میده. و در مورد افراد روبوده شده هم بر اساس گزارشاتی که به دست آمده، افراد بعد از روبوده شدن و بازداشت شدن در مدت زمانی که با خانواده آنها خبری نمیدهند، خانواده ها در نگرانی و همه جا رو دنبال فرزندانشون هستند. در همون فاصله زمانی بدترین نوع شکنجه رو تحمل میکنند، به طوری که بسیاری از اونها بعد از سپری کردن این دوران جنازه این جوان رو تحویل خانواده هاشون میدن. بر اساس گزارشاتی که منتشر شده، بعضی از جوانان بازداشت شده مخصوصا دختران پس از روبوده شدن و بیخبری خانواده های وی هیچ اطلاعاتی از آنها به دست نمی آید تا مدت زمان طولانی که جسد آنها از رودخانه ها و سدها بیرون کشیده می شود. در چند روز گذشته اجساد 5 نفر در سد قشلاق یا همان وحدت در سنندج کشف شده. گفته می شود که این افراد از زمان اعتراضات اخیر آبان ماه مفقود بودند. همچنین گزارش ها کیست که دریاچه زریبار مریوان جسد یک نفر رو پیدا شده. مقام های ایرانی هنوز درباره این گزارش ها اظهار نظر نکرده. گفته می شود پس از پیدا کردن جسد این جوانان، آنها با آثار شکنجه و کبودی روبرو شدند. دنیا فرهادی هم که در روزهای اخیر خبرش رو شنیدیم، دانشجوی معماری دانشگاه آزاد اهواز، از شامگاه 16 آذر ناپدید یا بهتر بگیم روبوده شده، بنابر اعلام نزدیکان دنیا فرهادی دانشجوی اهوازی، جسد او یک هفته پس از ناپدید شدن در رودخانه کارون پیدا شده. یک دسته از جوانان بازداشت شده نیز هم که در زندان به اتهامات ناحق محکوم به اعدام شدن، مجید رضا رهنورد بود که به همبندی خود در زندان گفته بود این حکم را به خاطر ترساندن به من دادند وگرنه من کاری نکردم. تا لحظات آخر که برای اعدام قدم میگذاشت باور نمیکرد. پرونده سازی در بازداشت شامل اتهاماتی از جمله محاربه از طریق کشیدن سلاح سرد به جرح و عمدی شاکی با چاقو، همچنین اجتماع و تبانی علیه امنیت کشور، آتش زدن موتورسیکلت، کشتن بسیجی ها و برهم زدن نظم عمومی و افساد فیلرز و اتهامات ساختگی دیگر می باشد که بر اساس این اتهامات جوانان بازداشت شده حکم محاربه و اعدام می گیرند. در این رابطه سازمان عفو بین‌الملل در بیانیه‌ای که در روز 11 آذر قبل از اعدام مجید رضا رهنورد منتشر کرد، 28 نفر از بازداشت شدگان در خطر اعدام رو آورد. این افراد عبارت از سهند نور محمدزاده، ماهان صدرات مدنی، منوچهر مهمان نواز، محمد روغنی، محمد قبادلو، ابوالفضل مهری، حسین حاجیلو، محسن رضازاده، سامان سیدی، فرزانه قره‌حسنلو، حمید قره‌حسنلو، امین محمد شکراللهی، امیر محمد جعفری، آریان فرزامنیا، محمد مهدی کرمی، سید محمد حسینی، رضا آریا، مهدی محمدی، شایان چرانی، محمد امین اخلاقی، جواد زرگران، بهراد علی کناری، علی معظمی گودرزی، اکبر غفاری، مجید رضا رهنورد و توماج صالحی، ابراهیم ریگی. نکته تأمل برانگیز این است که نام محسن شکاری اولین بازداشت شده اعتراضات جاری که اعدام شد در این لیست وجود ندارد و اگرچه نام مجید رضا رهنورد در لیست فوق آمده، اما در روزهای منتهی به اعدام وی معترضان دیگری همچون سهند نور محمدی، ماهان صدرات و علی معظمی گودرزی به عنوان گزینه‌های بعدی اعدام به دست جمهوری اسلامی توسط کنشگران و نهادهای حقوق بشری مطرح می‌شدند. این اتفاقات تلخ سرنوشت جمع کثیری از جوانان و دانشجویان بازداشت شده کشورمون هستند که در هر کدوم از این موارد قابل بیان و تصور نیست. این جوانان کشور هستند که برای یک زندگی با آرامش، برای تحقق کلمه زن، زندگی، آزادی روزانه استعدادشون کم و کمتر میشه. امیدوارم تونسته باشم تا حدودی از هر نمونه از این زجرهایی که جوانان ما این روزها دچار میشوند و به اطلاع شما عزیزان برسون. ممنونم که این وقت رو با من دادید. سپاسگزارم جناب آقای نوروزی، خسته نباشید و ممنون بابت سخنرانی خوبتون. من یه نکته ای رو حالا در واقع در
امتداد سخنرانی شما میخواستم عرض کنم که این سناریوی در واقع همون نخنما پوسیده جمهوری اسلامی در مورد کشته شدن بچه ها یه چیزیه که از قدیم تکرار شده و به گفته خود بسیاری از بازداشتی هایی که اعلام کردن که همون در حین بازجویی هاشون بهشون گفتم که حتما این نیستش که اعدامتون بکنیم با مدل های مختلف مثل صحنه سازی تصادف، حالا همون پرت شدن از بلندی یا هر چیز دیگه ای به راحتی میتونن بکشن و این کارم متاسفانه تا الان انجام دادن و نمونه آخرش میتونم به همین خانم دکتری که کمک میکردن. بله، ولی خب آثار ضرب و جنگ رو بدن ایشون بود، از تخلیه چشمشون بود، از شکستگی دستشون و همه این چیزها بوده و اینا انکارناپذیره، ولی جمهوری اسلامی همچنان داره با همون روش خودش ادامه میده. دوستان گرامی، در مورد سخنرانی جناب آقای نوروزی خوشحال میشیم که نظرات شما رو بشنویم، اگر که نقطه نظری هست در این زمینه که بهش اضافه بخوایم بکنیم هم ممنون میشیم مشارکت داشته باشیم. بسیار عالی. خب ممنونم جناب آقای نوروزی. اما به بخش پایانی جلسه‌مون در بحث آزاد در واقع میرسیم که موضوع ما حق محاکمه هست که اشاره داریم دقیقا به همین احکام اعدامی که برای معترضین اجرا شد و متاسفانه در حال حاضر دو تا از هموطنان عزیزمون مبارزین رو واقعا از دست دادیم که باعث بسیار تأسف هست. اما من قبل از اینکه حالا بحث رو بخوام شروع کنیم یه مطلبی رو میخواستم برای شما دوستان بگم، اونم راجع به یک در واقع خود روزنامه اعتماد ایران هستش، یعنی از سخنان خودشون، یعنی در واقع قبلش اینو بگم که خب این اعدامایی که صورت گرفت موج در واقع انتقادات زیادی رو داشت، چه از جوامع بین المللی، چه هنرمندان داخل ایران، خارج از ایران، مردم و حتی بعضی از فقها در واقع منتقد به این قضیه بودن و محکوم کردن اینو. اما من میخوام این نکته رو براتون بگم که این حکم محاربه‌ای که با این در واقع رخدادا صورت گرفت، سوالی که مطرح شده بود اولین سوال این بود که چرا با این سرعت. یک چیز بسیار مبهمی بود در این مسئله که حداقل رسیدگی به یک پرونده 30 روز باید طول بکشه، اما ما از زمان بازداشت عزیزان تا زمانی که اعدام شد، اگر توجه کرده باشین، مدت زمان خیلی کوتاه و خیلی با سرعت این اقدام انجام شد. از آقای محسن شکاری که حالا جوان 23 ساله بودن، دقیقا به این نکته اشاره شده که در چند روز کوتاه، یعنی 3 مهر ماه تا 16 آذر این اتفاق افتاده. اما میخوام به پرونده های قدیمی مثل ترور سعید حجاریان اشاره کنم که همینجا در این مطلب عنوان شده، به اسید پاشی های اصفهان سال 93، به قتلای محفلی کرمان سال 82 که اتفاقا توسط یکی از مداحان معروفم این اتفاق افتاد که با اسلحه به یه زوج جوان در سال 92 بود شلیک کرده بود، و همینطور پرونده بابک زنجانی و امثال اینا که اگر با توجه به اون حکم محاربه‌ای که میگن که بر چه دلیلی این حکم رو میدن، ما میبینیم که بسیاری از این پرونده‌هایی که من الان برای شما گفتم، اگر بازه زمانی رو هم در نظر بگیریم، میبینیم که سالها گذشته، نه تنها احکام محاربه بهشون تعلق نگرفته، بلکه بعضی از اونها هم آزاد شدن. کسایی هم که در واقع، یکی آقای سعید عسگر بود که در
ترور آقای حجاریان شرکت داشت در 22 اسفند 78، که زمان ترور 19 سال داشته سعید اسکر و حالا عضو سابق شورای شهر تهران بوده، که با اسلحه به در واقع صورت حجاریان شلیک مستقیم میکنه. حالا من میخوام اشاره کنم به حکم دادگاه که نه تنها حکم محاربه براش صادر نمیکنه، بلکه تو کمتر از یک سال حکم 15 سال زندانش رو هم میشکنه و با عفو از زندان خارج میشه. یعنی ماجرای این ترور کمتر از یک سال برای در واقع سعید اسکر به پایان میرسه و همچنان سعید حجاریان به عنوان قربانی این حرکت بعد از 23 سال که گذشته و حالا معلولیتی که ناشی از این ترور رو داره، در یه گفتگوی هم حتی گفته که حتی همچنان دچار تکلم، مشکل تکلم هست و مشکلات دیگه ای داره، که این رو مطرح کرده که هیچ گونه در واقع حکمی که بخواد جزای این کار باشه برای این تروری که اسکر انجام داده شامل حالش نشده و حتی در زمانی که این آقا میخواستن توی یک پرونده دیگه‌ای که مجدداً باز یک حمله‌ای داشته، حمله مسلحانه‌ای داشته، به اینجا میخوام اشاره کنم که جالبه که زمانی که دستگیرش میکنن سال 82 بوده، به خوابگاه دانشجوها حمله کرده بوده. زمانی که دستگیرش میکنن توی دادگاه میگن که اون فاقد سوء پیشینه کیفریه و اینجور مطالب بسیار زیاد هستش که حالا من تیتوار سعی کردم بهش اشاره کنم که برسیم به مبحث اعدام بچه های معترضمون که انقدر سریع صورت گرفته و این اتفاقاتی که به این صورت پیش رفته. و سوال من در واقع در آغاز بحث این خواهد بود که شما به عنوان ملت ایران، به عنوان یک ایرانی، در مقابل افرادی که این جنایت ها رو در ایران کردن، یعنی حتی دولت مردان، سیاست مداران یا هر کدوم که در رأس حکومت هستن و این احکام رو صادر کردن و چه کشتن بچه هامون رو، چه اعدام کردن و چه هر چیزی که الان در طی جلسه راجبش صحبت کردیم، به عنوان یک ایرانی در فردای آزاده ایران، شما دوست دارید که این افراد از نظر شما چگونه محاکمه بشن؟ آیا شما تمایل دارید به اعدام و کشته شدنشون؟ آیا هر چیزی که نظرتون هست، که خوشحال میشم که نظرتون رو بگید که به چه صورت موافق محاکمه اینجور افراد هستید در ایران، در فردای آزادی ایران. آقای پورمند بفرمایید، در خدمت شما هستیم. درود، خسته نباشید همه همکاران عزیز. اول در مورد نکته که فرمودین محاربه، این نکته رو بگم خدمتتون که محاربه یک کلمه کلاز فقهی به اینه که توی فقه اسلامی به این گفته میشه که شما باعث ایجاد حالا روح وحشت بشین برای اون اعضای جامعه. به تعبیر فقهای خودشون میتونه به اصطلاح اعدام داشته باشه، میتونه حتی حکمای کمتر یا نسبتا سبکتری هم بگیر. در خصوص این که سوالی که فرمودیم، سوال اولتون که توضیح دادید که چرا اینا به سرعت به این دوتا مبارز سریع اومدن و حکم محاربه دادن و سریع اعدامشون کردن، کمتر از 45 روز 40 روز شد، دلیلش فقط ایجاد روب و وحشت است برای من و شمای نوعی و کسی که میخواد اعتراض کنه و ایجاد خفقان. این تنها دلیلشه. نه امسال، سال 98 کوی دانشگاه ما شامل خیلی از چیزا بودیم، اعدامای سال 67 و 8، اینا همه از این دسته بودن که خب الان به دلیل آگاهی که بیشتر شده و
ارتباطاتی که سریعتر شده به خاطر وجود اینترنت و گسترگی اینترنت، خیلی مردم دسترسیشون بیشتر شده و بیشتر مطلع میشن از این قضیه. در مورد مطلب دومی که شما فرمودین خانم بیژندی، که بعد از پیروزی انقلاب قرار هست که با این افراد چگونه برخورد بشه، به نظر من اول باید ما در مورد قانون و کتاب قانون کشورمون صحبت کنیم، که یه قانون مدون داشته باشیم که توش دیگه ظلمی نتونه جاری بشه، بعد طبق اون قانون محاکمش کنم. من از اینی که یه نفر بخواد مثلا صحرایی بیاد بگه اینو اعدام کنه، یه نفر اونجا بگه اینه اونو با سنگ بزنیمش، نه، چون هرج و مرج میشه، چون بدون قانون به اصطلاح مدونی بخواد یه سری کار انجام بشه میشه سلیقه‌ای. بهتر اینه که اول ما برسیم به یه تفاهمی که قانون اساسی کشورمون بر چه اساس و بنیادی قرار هست باشه، وقتی که تصویب شد اون وقت توی دادگاهی که تشکیل میشه محاکمه میشن، و مطمئن باشید توی هر دادگاهی، توی هر نوع قانون خیلی خوبه، بسیار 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 خوبی هم اینا محاکمه بشن، هیچ کدومشون یا زنده بیرون نمیان یا اینکه حداقل 3-4 بار حکم ابد میگیرن. این بود نظر من، من در خدمتتون هستم. سپاس جناب پورمند، ممنون از مشارکتتون. خانم رضاوند عزیز، درود بر شما، در خدمتتون هستیم. درود عرض ادب خدمت شما خانم جندی عزیز و سایر همکاران. سوال خوبی پرسیدید. من اول بگم که در ارتباط با رژیم جمهوری اسلامی، خب اینکه چرا این کار رو میکنه برای همه مشخص، یعنی چیزی که عیانت شهادت ببنید، یعنی ما میدونیم برای چی، اما دو حالت داره. اینکه چرا دوگانه برخورد میکنه، من اول سریع اینو توضیح بدم. ببینید، خب قبلا یه سریا رو طبق روال طی میکنه، قانونشه، اون لحظه خیلی پاش محکمه، خیالش هم راحته، این رو میگیرم، مثلا 2 سال طول میکشه، 1 سال طول میکشه حکم اعدامش رو میدم، حالا دوسته، حالا هر حکمی که بهشون میده. یه گروه هم هستن که خودشون توش نقش دارن، یعنی برای من و شما دارن فیلم بازی میکنن. بابک زنجانی ها که مثلا اون انقدر زرنگتر هستش که میاد چیکار میکنه، بخش از پولش رو میاد تو سوئیس قایم میکنه و پول نفت رو وسط بهشون نمیده، و اینها برای اینکه پول به دستشون برسه مجبورن نگهش دارن، فیلم میکنن، و هنوز هم میدونید خیلی خوشگل و شیک تو زندان در حال زندگیه، کاریش هم نمیکنن. اما الان شرایطی هست، این اتفاقا نشون میده که ترسیده. وقتی رژیم میترسه، وقتی نگرانه، برای اینکه این ترس خودش رو شما متوجه نشی و خودش رو قدرتمند نشون بده و این ترسی که خودش رو داره به شما انتقال بده، میاد اینطوری هول هولکی تندون در عرض 2 روز فقط اعدام میکنه. براش هم مهم نیست، چون مثلا هیچ چیز هم مهم نیست، الان بیا تو خیابون چند تا بچه رو گروگان بگیره، مثل این گروگان های دیده بانک میگیرن، یه دفعه میگه اگه من آزاد نکنه هر روزی کشون رو میکشم، این هم همون حالته، و شروع میکنه به اعدام های ناعادلانه. براش هم مهم نیست سنش. اما در ارتباط با سوال شما، این همه که ما داریم فعالیت میکنیم برای همینه، ما همش گفتیم نه به اعدام. درسته به ما ظلم شده، یعنی هیچ شکی نیست به تک تک ما ظلم شده، فرقی نمیکنه، چون اونی که خانواده‌اش اعدام شده و مردم از ما هستن. اما ما اینجا یاد گرفتیم که بیایم بگیم که چی؟ حقوق بشر باید رعایت بشه. من در خودم این صلاحیت رو نمیبینم که بیام بگم باید تک تک اونها رو به دار بزنیم، به تیر چراغ آویزون بکنیم. من عصبانیم اما قاضی نیستم، من ناراحتم، به هم ظلم شده و عدالت میخوام، دادخواهی میخوام. الان این همه تلاش من برای اینکه یه دادخواه بیاد اون بالا، یا خودمون به عنوان دادخواه، و اول از همه قانون اساسی، قوانین ناعادلانه‌ای که نوشته شده و بر اساس اون دارن اجرا میکنن برطرف بشه، ویرایش بشه، حقوقدان‌ها، قاضی‌های عادل، درست و مستقل، نه وابسته، بیان رو کار این قوانین رو اصلاح کنن بر اساس اون قوانین. تک تک اونها، چونی که خیلی نقشش کوچیک بوده، چون که نقشش بزرگ بوده، فرق نمی کنه، تک تک اینها باید مجازات بشن، اما بر اون اساس.
وگرنه منم بخوام بگم تک تک اینها مثل اون، من یه فیلم دیدم زمانش رو نشون داد، چرا اون خانم مسنی که برداشتن چون تو کاخ شاه کار میکرده، برداشتن کشتن تیکه تیکش کردن، چقدر ضربه شلاق زدن، همین چاقو بهش زدن. خب منم مثل اونها میشم، من میخوام این نباشه. به همین دلیل من دارم توی اون حقوق بشری کار میکنم، میگم عدالت حتی بر اون که بر اساس مقدار جرمی که کرده. اول من اصلاح قانون میخوام بر اساس سواد قانون. من وکیل نیستم، من قاضی نیستم، هرگز هم حکم نه باید مجازات بشه، شکی نیست باید، اما روی اصول درستی، وگرنه بازم همین سیستم میشه که من این سیستم رو نمیخوام. ممنون که مایک رو در اختیارم گذاشت. سپاس خانم رضاوند عزیز، کاملا درست میگید، من خیلی موافق همین قضیه هم و فکر میکنم اکثر بچه ها هم همینطور نظرشون این باشه. اما اینکه مردم در ایران چگونه تصمیم میگیرن هم اینجور نباید فراموش کنیم، چون به هر حال ما داریم صحبت میکنیم راجع به اینکه این اتفاق بیفته، اما تا اون زمان که اتفاق بیفته، همینجور که در جریان هستیم تا این 92 روزی که حالا این انقلاب پیش رفته، به هر حال یه جاهای خودشون کسانی که تونستن یه جایی انگار به هر حال رأی خودشون و حکم خودشون صادر کردن و اون کار کردن. شاید مثلا بگیم تا اون زمان ممکنه مردم خودشون انتقام، در واقع اگه اسمشو بخوایم بذاریم، از این سری افراد گرفته یا بگیرن. اما خب یه چیزی خیلی دردناک هستش که من اینو خوندم واقعا تحت تاثیر گرفتم، واقعا ناراحت شدم. قضیه این بود که توی کشور ما نماینده های کشور ما خودشون در مجلس برای مردممون حکم اعدام رو تصویب میکنن و از اون ور نماینده های کشورهای خارجی میان کفالت سیاسی مردم رو میگیرن. این واقعا دردناکه، این که نماینده های خود کشور ما حکم به کشتن بچه هامون میدن و این اتفاق باید برعکسش توی کشورهای دیگه بیفته. خب دوستان، نظر دیگر دوستان رو هم در این زمینه میشنویم. اگر پیشنهاد دیگه ای دارید، خب مثل یکی از دوستانی که چند وقت پیش صحبت شد در این مورد، گفتن که موافقن که مثلا اکثر اینجور افرادی که در کشتن بچه ها دست داشتن مثلا به یک منطقه دور افتادهی تبعیدشون کنن و حالا بر طبق داستانهایی که قبلا هم افتاده تبعیدشون کنن و زندگی رو بهشون سخت بگیرن. یک چنین مسائلی، آیا کسی دیگه نظر دیگه راجع به این داره که بگه به چه صورت میشه اینجور افراد رو در واقع به جزای کارشون رسون، اگر بخوایم اینجوری در موردش بگیم؟ بله آقای پورمند بفرمایید، خواهش میکنم. ممنون خانم بیرجندی که دوباره وقت من دادید. نکته‌ای که شما فرموده الان در مورد این بود که، یعنی سوالتون اول اینجوری پرسیدین که بعد از اینکه انقلاب به پیروزی رسید چجوری اینا محاکمه بشن، که خب من گفتم خدمتتون که به نظر من باید اول قانون و قانونگذارمون رو درست کنیم، بعدن طبق قانون محاکمه بشن. حالا این چیزی مطلبی دومی که شما فرمودین بعد از صحبت خانم رضاوند این بود که الان توی طی این سه ماه و خورده‌ای، سه ماه و چند روز، خب یه سری اتفاق افتاده. این به اصطلاح حالا شما میگید انتقام، نمیدونم حالا هر چیزی اسمش میتونه باشه، اینها توی این مدت اگه اتفاق میفته اینا خارج از کنترل و خارج از قانونه. یعنی اینکه این نیستش که یه قانون مصوبی باشه که حتما همه باید برن فلانی رو مثلا ترور کنن یا فلانی رو حتما اسیر کنن، زندانی کنن. نه، این دیگه اون این به اصطلاح بازی میدون جنگه و این به اصطلاح اون زد خوردهای تو میدون جنگه دیگه، اون کشته شدن یا اون به اصطلاح حالا اعدامی رو که اینا دارن انجام میدن اینا دیگه. خانم رضاوند خیلی قشنگ گفت این جمله رو که اینا دیگه خودشون هم میدونن از ترسه. این نیستش که واقعا اون پسر مثلا 20 ساله اصلا معنی کلمه محاربه اصلا نمیدونه چیه که بخواد بهش بستن بهش که بهش بگم بره. این نظر من بود، گفتم بگم خدمتتون، در خدمتتون هستم. بود ممنونم جوای پورمند. حالا شما گفتید 20 ساله، من اشاره میکنم به جوان 15 ساله و 16 ساله برای مثلا دادن شکلات توی خیابون. فکر کنید این حکم چیه واقعا؟
من متوجهش نمیشم، درکی از این مسئله ندارم واقعا. و درسته که همین کار جمهوری اسلامی برای ایجاد رعب و وحشت میکنه، اما سوال بعدی من در واقع در این زمینه اینه که وظیفه ما در مقابل این احکامی که صادر میشه چیه؟ ما چه با واکنشی باید انجام بدیم؟ به یه نکته قبلش اشاره میکنم، بعد اگر دوستان دوست داشتن مشارکت کنن تو این قضیه. معذرت میخوام، فراموش کردم. ولی در واقع همین میخواستم اینو بگم که در مورد این که مردم به هر حال یادم اومد، در مورد این بود که ما یه بخش خاکستری رو از الان در واقع خیلی بهش اشاره داره میشه که به مردم بپیوندن در این جنبش و اعتراض. اما یک نکته ای رو اینجا باید در نظر بگیریم که حالا باز به سوال قبلی من ربط داره که گفتم وظیفه ما چیه در مقابل این احکام، این که چجوری اون ترس و یا اون چیزی که الان در اون قش خاکستری هست، اون مبهم بودن قضیه یا گنگ بودنش که نمیدونن که میخوان چی کار کنن، آیا قرار بزنن بکشن اینا مثل اونا این کار رو بکنن یا نه، آیا ما وظیفه ای داریم در مقابل اجرای این احکام رو شفاف سازی کنیم، روشنگری کنیم که بدونن مثلا قرار نیست این اتفاق رو بیفته، یا میشه با یه سری مبارزات مدنی تر در واقع اگه بخوام بگم، نه اینکه با خشونت همراه باشه جواب این اعدام ها رو بدیم. من مثلا چیزی که شنیدم میشه از طریق همین اعتراضات مدنی هزینه‌ای برای جمهوری اسلامی ایجاد کنن مردم که بدونه که اعدام کردن هر کدوم از بچه ها یک هزینه سنگین برای دولت داره. اینا میتونه تأثیر داشته باشه در این، و حتی در مورد افکار عمومی که میدونیم الان تیر چراغ برق براشون رزرو کردن، برای آخوندا، برای حالا هر کدوم از سران اسمشون روشون نوشتن. خب اینا میتونه تأثیر بذاره روی افکار عمومی برای اینکه کنتر یا شاید هم اصلا به جمع مبارزین نپیوندن. حالا در مورد سوال اولم باز اگر که دوستان نظری دارن خوشحال میشم ازتون بشنوم. آقای پورمند بفرمایید، خواهش میکنم. ممنون خانم بیجندی. نکته فرمایید در مورد به اصطلاح قشر خاکستری که میفرمایید شما حالا به اصطلاح شدن، ولی خب این قشر خاکستری دیگه وجود نداره به نظر من الان، این نظر شخصی من هستش که دیگه وجود نداره، چون قشر خاکستری تبدیل شده به قشر منفعت طلب، منتظر شده تا پسر همسایه کشته شه، دختر همسایه زندانی شه، دانشوی همسایه تاوانشو بده، اینم خب بره سر کارشو بیاد شغلش، به بهانه های مختلف، من شغلم دولتیه، من نظامیم، من نمیدونم فلان میکنم، من اینجورم، من بهانه. و این چیزی که هستش به اصطلاح میگن که کسی که خوابه میشه بیدارش کرد، کسی که خودشو زده به خواب بیدار نمیشه، و به نظر من این افراد دیگه خودشونو دادن به خواب. حالا من میشناسم کسی رو که الان خیلی پول تو بانک داره، بهش میگن خب مثلا الان باید این کار رو انجام بدید، اینجوری رایش، و اصلا کار خودشو داره میکنه، اصلا انگار که نه انگار یه روز عادی رو داره سپری میکنه بدون که بخواد همکاری بکنه. و اینکه همکاری کردن فقط این نیست که شما کف خیابون باشید، شما الان دارید زحمت میکشید، خبر کار میکنید، اطلاع رسانی میکنید، دوست دیگه همون داره زحمت میکشه، 4 تا مقاله ترجمه میکنه میفرسته به 4 تا از این آدمایی که میشناسه که موثرن. خب همین خبر رسانی ها باعث شده که الان توی آلمان به اصطلاح یه رقابتی در بگیره بین نماینده ها که بیان کفالت سیاسی رو بگیرن. همین اطلاع رسانی ها باعث شده که الان روزنامه های معتبر دنیا، خبرگزاری های معتبر، اولین تتر خبریشون در مورد ایران باشه. این مهمه و هر کسی توی اون جایگاه خودش میتونه کاری رو انجام بده و باید انجام بده. متاسفانه اون اقشاری رو که شما فرمودین که حالا به اصطلاح میگن خاکستری، اونا توی لایه از خودخواهی هستن بیشتر به نظر شخصی من، تا اینکه
شما میفهمید حالا میگن ترس یا هر چیزی، من ترس رو اینجا نمیبینم، چون که بیشتر منفعت طلبن. 99% شما نگاه کنید اینفلوئنسر اینستاگرام میان میگن که اینستاگرام میگه که من تا امروز کار نمیکردم الان میخوام کار کنم. خب قطعا اون کسی که اینفلوئنسر میدونه که الان چه وضعیتیه از من شما بهتر میدونه، چون اینستاگرام خیلی بسترش بازه و میاد دوباره شروع میکنه به کار کردن و به اصطلاح عادی سازی میکنه جو جامعه رو، باعث میشه که خب رو افکار خیلی ها تأثیر بذاره. این فرد یه فرد عادی نمیتونه باشه. چطور اون افرادی که الان دست از همه چی شستن، جوونن، کشته شدن، اومدن توسط نیروی تروریست جمهوری اسلامی دستگیر شدن، روبوده شدن، دستگیر که نه روبوده شدن، همه اینا رو شما داریم میبینید. بعد من سکوت بکنم یا اینکه من بیام بگم حالا من میخوام دوباره شروع کنم به اصطلاح فعالیت نرمال اجتماعی، خب همچین چیزی یه مقداری خارج از تصوره، این یه مقداری کار رو سخت میکنه. از اون سمت یه صحبتی هم هستش در مورد افرادی که به اصطلاح اعتصاب میکنن، میگن خب ما اجاره خونه داریم، ما فلان داریم و این قبیل صحبت ها میشه. این خیلی خوبه و اینکه بله درسته نیاز هستش که کمک بشه بهشون، نیاز هست که هواشون رو داشته باشن، ولی واقعا ما خودمون میدونیم دیگه. فکر کنید یک سال پیش توی کرونا حدود 3 ماه 4 ماه کل دنیا تعطیل شد، چه اتفاقی افتاد؟ خب بالاخره هر کسی اندوخته‌ای، خانواده‌ای، دوستی، کسی رو داره که بتونه ازش یه کمی مایحتاج روزانش رو رفع کنه که بتونه به اصطلاح به زندگیش ادامه بده و این که ولی نخواد اون فعالیت اجتماعیش رو داشته باشه که بخواد نرمال کنه، نرمالایز کنه اون شرایط جامعه رو. این وضعیت فعلی رو هم دلیلش همینه که یه عده متاسفانه واقعا غیر اخلاقی کار که میان کار رو انجام میدن، نرمالایزش میکنن و من میگم نظر شخصیم این بود. باز در خدمتتون هستم. ممنون آقای پورمن، مرسی که مشارکت دارید. جناب آقای سامانی بفرمایید، خواهش میکنم. سلام مجدد. من در ادامه صحبت دوستان، ببینید کاری که ماها میتونیم انجام بدیم بس فرد اطلاع رسانیه و شفاف سازیه و آگاه کردن مردمه، چون که اصلا کاری به غیر از این نمیتونیم انجام بدیم و نه توانش داریم نه میتونیم انجام بدیم. ولی بحثی هم که الان هستش در جامعه، ببینید من خودم، خود بنده و خانوادم از جمله افرادی هستیم که وارد این تظاهرات و این برنامه نشدیم. ببینید به این راحتی نیست که مردم که مثل ما هستن و دیگران تصمیم بگیرن و همگی بیان بیرون. خیلی سخته بشینیم از دور بگیم که اینها نمیان یا چیزی دارن. خیلی باید جای اونها باشیم، جای تک تک اونها باشیم تا ببینیم. ببینید خانواده ها خیلی از اینا هم که جوان هایم که اومدن بیرون، بدون تعارف بهتون بگم، خانواده ها خیلیشون نمیدونن. لحظه طرف میاد بیرون آگاه، درست آگاهه، ولی به خانوادهش اطلاع نمیدیم. یه تو تظاهرات بعد براشون اتفاق میفته. خانواده ها الان تا اون جایی که میتونن بچه ها رو کنترل میکنن. اطرافیان من که دور و بر من هستن خیلی روزها بچه هاشون مدرسه نمیفرستادن که یه وقت بچه نره تو مدرسه شعاری بده. ببینید خیلی اینها سخته. ماها حالا نه بنده، سنم به اونجا ها نمیرسه، ولی پدر بنده دیده، انقلاب دیده، خودمون بعد جنگا دیدیم، خیلی چیزها را دیدیم تو مملکت. خیلی از خانواده ها حاضر نیستن دوباره بیان فرزندانشون از دست بدن. همین خانواده هایی که الان فرزندانشون از دست دادن شکنجه دارن میشن. به این راحتی ها نیست که بعدن بگیم که خب همه هم بیان بیرون و این کارا بکنن، چون میدونن. ببینید این من بارها گفتم انقلابی که الان ما داریم تلفات خیلی زیادی خواهد داد تا به انقلاب برسه، چون این آخوندهای ما به هیچ عنوانی مملکت رها نمیکنن برن. ببینید هیچ کس حتی حاضر نیست، یک نفر حاضر نیست استعفا بده از مقامش، یعنی بره کنار، حتی حقوقش هم بگیره بره کنار هستن. پس ببینید اینها بین راحتی کنار نخواهند رفت که کل مردم هم الان بیان کف خیابون میکشن، هیچ مهم نیست براشون که تو امروز کشتن و بعد از اون میکشن. برای همین خانواده ها این ریسکا نمیکنن. دو ببینید افراد هر چی سنها رفته بالاتر، طرف قدرتی ریسکش میاد پایین. واقعیت من جوون تو همه کار، یک جوون تو همه کاری ریسک میکنه،
خطر قبول میکنه، ولی وقتی سنها میره بالا پدران ما خیلی محافظه کارتر از ما شدن، خیلی سخته براشون که توجیهشون کنیم که بیان بیرون. پس نباید گله کنیم از این افراد. بنده خودم توی شغلی هستم که قبل از این اصلا برج 4 امسال اومدم چیکار، ما معنی با دوستان اومدیم دیدیم که با سازمان منطقه آزاد یک سری مدیران سپاهی برده گذاشته در رأس کار پیمانکاری، اومدیم قطع ارتباط کردیم دیگه کار نکردیم. اصلا قبل از این بحثا ما تونستیم اینطور اعتراض کنیم. خب ما الان به قول معروف میتونیم، خیلی ها نمیتونن، خیلی ها نمیتونن اعتصاب کنن، خیلی ها نمیتونن در مغازشون رو ببندن، خیلی ها نمیتونن سر کار نرن. ببینید بهترین چیز برای این انقلاب که بخواد بی سر و صدا باشه اعتصابه، هیچ کس کار نکنه، ولی نمیتونن کار نکنن چون از فرداشون اطلاع ندارن چی میشه. مسائل اقتصادی خیلی زیاد گریبانگیر مردم شده تو ایران، خیلی سخته. 43 سال مردم مسائل اقتصادی رو با تحمل کردن، دارن تحمل میکنن و هر روزم بدتر میشارت براشون. پس اینها به این راحتی نمیان بیرون. خیلی اصلا تمایلی ما داریم میشنویم دیگه، خیلی میگن خب اینا برن که بیا جاشون. یعنی به اینجا رسیدیم. ببینید تو خود سیستم دولت ما همین الان مثلا دارم میگم میخوان یه دو نفر کاندید انتخاب کنن، خود سیستم دولت ما الان نفر نداره بذاره جاش. یعنی واقعا توی مملکت ما هم کسی نیست. افرادی هم که با سواد بودن در همه زمینه از ایران رفتن و فکر نکنیم که بعد از اینکه انقلاب شد اینا برخواهند گشت. نه، شاید ایده جزئیشون برگرده. این افرادی که تحصیلات داشتن حد هر زمینا رفتن به این راحتی برنمیگردن که فکر کنید اینا برمیگردن میان قانون گذاری میکنن انقلابا یه حکومت جدید میسازن دموکرات. نه، از این خبرها نیست برای ما به این راحتی ها، به این زودی ها. و یکی از مشکلات اینه که خیلی از جامعه نمیان بیرون. ممنون. متشکرم آقای سامانی عزیز. آقای اکبری رو بشنویم، بعد من راجع به صحبت شما یه نظری دارم. بفرمایید جناب اکبری. مرسی که تا این در اختیار من دادید. ببین در مورد قشر خاکستری، قشر خاکستری منتظر این هست که فردای یک شخصی به نام اسد دوباره تو خیابون کشته بشه. و ما کشته ها دادیم، ما نیکوها رو دادیم، ما مهسه ها رو دادیم. این قشر تا کی میخواد بخواد؟ این قشر بره میترسه. این قشر دیگه باید ترس و کنار بذاره نظر من. و اگر ما بخوایم در مورد قشم خاکستری بخوایم هر روز بحث کنیم و بگیم میترسن چی میشه فردا نیکاهای دیگر در خیابان کشته میشن، مهساهای دیگر در خیابان کشته میشن و اینها هر روز در خیابان هستن و میبونن به خاطر آزادی شخص من، شما و آینده ایران من. من اینو قشنگ دارم به قشم خاکستری میگم. خیلی من ما منشور حقوق بشر رو داریم، کوروش رو داریم. ما کوروش قانونگذار بوده و این به تمامی اروپاها رسیده و اونها دارن از منشور حقوق بشر ما دارن استفاده میکنن و هنوز کشور من این رو اجرا نمیکنه و این رو رعایت نمیکنه و هر روز جوانهای امثال من در خیابان کشته میشن. این ببخشید خانم بیرجندی. نه خواهش میکنم جواب اکبری، قابل درک برخورد. حالا باز زمان دیگه اگر که تمایل داشتین خوشحال میشیم ادامه صحبتاتون رو بشنویم. اما در مورد جناب آقای سامانی، با احترام به نظرات شما آقای سامانی، من در واقع نمیخوام بگم در جواب صحبت شما، اما نظرم رو روی نظرات شما میخوام بیان کنم. این که فرمودین که مردم میترسن از این که بیان تو خیابون و کشته بشن و جمهوری اسلامی همچنان میکشه، میخوام یه نکته ای رو بگم خدمتون. حالا ما در اعتراضات اینو عنوان کردیم که جمهوری اسلامی به هر نحوی داره جوانای ما رو میکشه، چه صحنه سازی تصادف، چه اعدام، چه ضربه به سر، یا این به این صورت. اما میخوام الان این رو خدمتتون عرض کنم جناب سامانی، آیا الان این آلودگی شدید هوایی که وجود داره، ذرات مازوتی که در هوا هست، باعث کشتن مردم نمیشه؟ قشر بسیاری هستن در جامعه ما که بیماری قلبی یا تنفسی دارن که اصلا تنفس این هوا براشون سم مطلقه و واقعا کشنده است، بماند که به کودک یا زنان باردار
و افراد مسن هم تاثیرش مستقیما داره. این یک راه و روش کشتن جمهوری اسلامی، یعنی کشتن مردم جمهوری اسلامی هستش. راه دیگه نبود دارو، داروهای اساسی برای بیماریایی که مشکلات خاص دارن که اونا هم یه درصدی از مردم هستن، در اختیار نذاشتنشون، تهیه دارو نتونستن، گرونی یا هر چیز دیگه که بخوایم در نظر بگیریم، یک مسئله است برای کشتن مردم ایران. مسئله دیگه ماشینایی که تولید کردن، میدونیم دیگه اینا واقعا غیر قابل انکاره، ماشینای غیر استانداردی که هست و با قیمتای گرونی که به مردم فروخته میشه که باعث بسیاری از مرگ‌های جاده‌ای میشه یا خیابان، فرق نمی‌کنه. ببینید من منظورم اینه که مهم اینه که مردم بدونن اگر تو خیابون نیان هم اعتراض نکنن، کم کم و ذره ذره دارن کشته میشن. این اتفاق خیلی بدتره تا اینکه ما اینو باور کنیم که انقلابو باور کنیم و بدونیم انقلاب یعنی منقلب شدن، یعنی تحول، یعنی تغییر اساسی. اینو باور کنیم و بدونیم که باید این تغییر در کشورمون ایجاد بشه و این رو میدونیم که خواه ناخواه تلفاتی یا به هر حال توون داره دیگه، در اینجوری بخوایم عامیانه بگیم، برای رسیدن به آزادی و یا کشور آزاد. این مسئله خیلی مهمه که اینو همه در نظر بگیرن. اما اون قشر حالا خاکستری یا منفعت طلب یا هر چیز دیگه ای، اوکی میترسن بیان تو خیابون با اعتصابان، مدلای مختلف اعتصاب داریم، مدلای مختلف اعتراض مدنی داریم، نمیتونن بیان تو خیابون. این کارا رو میتونن بکنن، کمک کنن به همون بچه‌ای که برای آزادی من و شما تو خیابونا هستن و سینه سپر کردن دارن کشته میشن. اینا نکاتی که باید بهش واقعا توجه کنیم و مهم بهش باید. در غیر این صورت اوضاع خیلی بدتر از این ادامه پیدا خواهد کرد. بفرمایید جناب آقای سامانی. ببینید صدا ما رو دارید؟ ببینید فرمایشاتون درست. بحثی که هست انقلاب 57 ماه هم همش رو ملت انجام ندادن. پس این رو بدونید. ببینید کشورهای خارجی، سیاستهای خارجی تو هر انقلابی دخالت میکنن تا به ثمر بشینه. اگر بگیم یک کشوری، یک حکومتی مردمش انقلاب کردن، 100% اینطور نیست. من شخصا ندیدم یا نشنیدم. به این راحتی ها نیست. انقلاب 57 هم اگر شاه نمیرفت، شاه آدمی بود که یک زمانی دیگه تموم شد و تمایلی به کشتن زیاد نداشت، خارج از کشور بهش گفتن بیا، بلند شد رفت. آقای خامنه‌ای را که برده بودن در دل اروپا، تعلیمش به قول معروف نگرش داشته بودن، به هواپیمای خود فرانسوی آوردن در این پیادش کردن. پس ببینید دولت‌های خارجی دست داشتن توش که انقلاب شد، تلفاتی کمی داد، مردم رفتن. یک چیز دیگه هم خدمتتون بگم، ببینید من چند بار تو جلسه قبلی هم گفتم انقلاب قبلی ما مردم عامیانش، مردم شکماشون سیر بود، ولی انقلاب اینطور نیست. مردم، من نمیدونم بچه‌ها حالا چقدر تو جامعه هستن یا نه، من الان خود بنده 22 سال با مردم، انواع و اقسام قشرهای مردم با توجه به کارم دارم سر کله میزنم، میفهمم تو جامعه چه خبره. جامعه 15% 20% ثروت هنگفتی دستشونه. اینها هم ثروت دارن، هم قدرت دارن، هم نفوذ دارن. به راحتی شما نمیتونی اینها را بذاری کنار، به راحتی نمیتونی چیزی از چنگ اینا در آورد. حالا سپاه هست، زیر مجموعه سپاه هست، اشخاص هستن، خیلی هستن. از اون طرف یک قشری هستن بسیار ضعیف شدن، به نون شب محتاجن. اون دیگه اصلا این ریسکا نمیکنه بیاد بیرون. پدر میخواد بیاد بیرون، 4 تا بچه داره، میگه مگه رفتم اونجا منو بازداشت کردن؟ همین روزی که مثلا 200,000 تومانی که در میارن دیگه اونم ندارم، چیکار کنم زن و بچه من؟ بعد آیا من نوعی دارم برم ساپورتش کنم؟ ندارم، منم ندارم برم. پس ببینید خیلی سخته که بگیم میترسن، همه اینا رو لحاظ میکنن که میترسن. اگر میگم اگر ما خودمون رو بزنیم جای تک تک این افراد، بعد میبینیم ترس این نیست فقط از کشته شدن، آیندهشون رو دارن میبینن، بعد از اینا میبینن. برای همینه افرادی که ببینید واقعا مثل زمان جنگ، خیلی باید طرف دلا به دریا بزنه و بلندشه بره جلو گلوله بیسته، خیلی سخته. ولی بهترین حالت اعتصابه، کار نکردنه، اونم همه قشری نمیتونن انجامش بدن.
اولا یک سری از قشرا توی اقشار یک سری پرسنل نفوذی گذاشتن، کسی نمیتونه به این راحتی باشه، یک سری از افراد از خودشونن، یک سری حقوقهای بالایی دارن تو سیستم دولتی میگیرن، انتصاب نمیکنن. وقتی پرسنلی که روزی 3 ساعت مفید کار نمیکنه با ماهی 60 الی 70 میلیون تومان در حقوق میگیره در ایران، میره اعتصاب کنه؟ اصلا قابل توجیه که بره اعتصاب کنه؟ به چه دلیل بره اعتصاب کنه؟ خونه داره، ماشین داره، ماهی 60 70 تومان در حقوق میگیره، خب این که نمیره اعتصاب کنه. این هست، اونم نمیره اعتصاب کنه. قشر کار ما الان با حدود 7 میلیون حدودا 7 8 میلیون کارمند داریم، حالا در انبا و اقسام مدل قرار دادی رسمی، اینها باید اعتصاب کنن، اینها باید یک هفته، یک سال، 10 روز نرن سر کار، اینها حاضر میشن برن نرن؟ نمیرن. ببین شرکت نفت اعتصاب داشت فکر کنم دیروز، سر اعتصابات تو چندین نقطه شرکت نفت بود. من حالا اخبارو پیگیری کردم، هر جا نگاه میکردی 50 نفر 60 نفر 100 نفر 200 نفر 300 نفرن. در صورتی که شرکت نفت مگه آیا 300 نفر نیرو داره؟ خود اهواز مگه چند صد نفر نیرو داره؟ نمیرن، چون حقوقای بالایی دارن میگیرن هنوز، تامینن فعلا. پس اینها هست که باعث میشه خیلی تو خونه بشینن. و بارها میگم تا کشورهای خارجی، حالا هر کشور خارجی باشه، تا کشور خارجی دخالت نکنه یک جا انقلاب نمیشه. اون که دیگه تو ایران که دیگه خیلی بدتر. ببینید اروپا بارها اومد سپاه را تحریم کنه. چرا تحریم نمیکنه؟ چون سپاه کلی در اروپا سرمایه گذاری کرده. اگر خب کاملا تحریمش کنه چیکار کنه؟ ارتباطاتش رو چیکار کنه؟ پس ببینید خیلی سخته. آخوندهای ما بعد از انقلاب، حالا 2-3 سال اولش شاید سردرگم بودن، ولی 40 سال بقیهش سرمایه گذاری کردن. فکر نکنی فکر نکردن، به حال مردم فکر نکردن، به حال خودشون فکر اساسی کردن تا امروز. بله ممنون. ممنونم جناب آقای سامانی، صحبت های شما هم شنیدیم. حالا من به خاطر که بحثمون دو طرفه نشه، فقط در واقع جمله آخری که میتونم بگم اینه که با اتفاقاتی که داریم میفته از لحاظ اقتصادی، یعنی اوضاع نابسامانی که داریم همینجور پیش میریم و قیمت دلار رو که داره و سکه که داره میره بالا، بخوان نخوان مردم دیگه دوچار اون فروپاشی اقتصادی خواهند شد و اون اتفاق خواهد افتاد. حالا دیگه چه بیان تو خیابون چه نیان تو خیابون، اتفاقات دیگری خواهد افتاد. شاید اون زمان دیگه اسمشو بذارن غیاب گرسنگان، بین مسئله شاید برسیم، نمیدونم، ولی در هر صورت پیش خواهد اومد. بان رضاوند عزیز بفرمایید، خواهش میکنم. خب خیلی ممنون آقای خدابنده، باید بخشی از صحبت شما من موافق هستم. به هر حال آدم ها افراد مختلفی تو جامعه هستن، منفعت طلب داریم، فقط هم ایران نیست، تو همه جای دنیا، تو همه زمان همین قشا. تو شما توی شرکت توی به یه بخش کوچیک اعتراض داشتی، اون که حقوقش خوب بود، اون که میترسی این آشنا منو معرفی کرده، من حقوقم خوبه، بعد به من میگن چرا، من اخراج میشم، چیزا هم داشتیم تا برسه به یه سطح جامعه، در این شکی نیست. اما اینکه حتما باید یه قشر کشور خارجی بیاد و اینکه مردم نمیاد و مقدور نیست، این مسئله زیاد موافق نیستم، چون خانم بیژنده صحبت قشنگی فرمودن. اگر این رژیم اینقدر مطمئن بود، یعنی اینقدری که ما مطمئنیم، یا شما توی اطمینان توی صحبت توی بخشی رو حالا میخوام بگم گفتید مطمئن باشید خود رژیم قد مطمئن نیست، اگر این رژیم اینقدر مطمئن بود که اینها بادی نیست براشون، نسیم براش و حرکتی انجام نمیشه، دست به این اعدام های سرعت آمیز و قصریه که دو روزه نمیزد. پس از چیزی نگران شده که اینقدر مأمور ریخته داخل کشور، پس دیده جواب میده، حداقلش اینه که آبروشو تو کشورهای دیگه برده و دیگه کشورهای دیگه دارم عقب میشن. اما اینکه کشورهای دیگه خب اونا تضمین ندارن بخوام بیان دخالت کنم، مگه منفعتشونه؟ اونم کی ایجاب میکنه؟ ما. من الان توی خیلی گروه ها میبینم افراد، یعنی من با یکی دو نفر صحبت کردم، گفت چون اعتصاب خانواده من اومدن از شرکت بیرون، من از اینجا پول میفرستم که این اعتصاب رو نشکنن. این خیلی حرفش قشنگ بود، اینجا داره تحسین میکنه، گفت من از اینجا پولی دارم یه جوری میفرستم برای خانواده‌ام که خانواده من اگه نمیتونن خیابون برن ولی نره سر کار، مغازه رو بسته بذار مغازه بمونه بسته باشه، ولی از این و تأمینش میکنه. این خودش یه قدمه نه؟ اما کشورهای دیگه اون کاری که ما میتونیم انجام بدیم، فکر نکن کشورهای دیگه بلند میشیم یه حرکتی انجام میدیم، به نفعش نیست. اون بستگی داره، معلومه اون میاد نگاه میکنه، همین الانم هم بیرونشون نکردم به خاطر پولایی که تو سوئیس خوابیده، به خاطر پولایی که توی بانکاشون قرار داده، اصلا شاید اونها این کارو کردن، رژیم آوردن به خاطر این مسئله پولای ما بره اونجا.
ولی نمیتونیم دست رو دست هم بذاریم. خب الان من و شما، من نمیتونم، جرئت نمیکنم برم بیرون. من عموی من گفت من بچه‌مو شاید نذارم برم بیرون، بره بیرون، میترسم. راستم میگید، حقم با شماست. ولی گفت خودم که از خودم که چیز نمیکنم، ولی خودم میرم. میدونید، یا اون بچه به پدر مادرش نمیگه، ولی واقعا من خودم به تب خودمو دارم عرض میکنم. اون بچه‌ها رو تحسین میکنم. بدون ترس میره جلو، شاید میگیم ناپخته است، هر چی که اسمشو میخوای بذاره. اون شجاعت اونو من ندارم. به خاطر همین حمایتشون میکنم، به خاطر همین اگه لازم بشه سپورتشون بکنم، خیلی تحسینشون میکنم و اصلا خورده نمیگیرم که ناپختگی دارن میکنم و نمیتونم جو ناامیدشون کنم، بگم اگر کشور دیگه ای نباشه شما موفق نمیشه. اتفاقا میشن. الان دیگه دنیا رو ما وادار کردیم که بالاخره یه حرکتی بکنه، هر چقدر کوچیک باشه. الان ما هر جا میریم میگه ایران، ای با ایران، با کی این صدا رو رسونده؟ همین مردم، همین بچه ها رسوندن. شاید طول بکشه، شما انتظار نداشته باشید 3 ماه دیگه تموم بشه. اما فکر کنم انقلاب 57 بیش از 1 سال طول کشید، بیش از 1 سال کشتن کم نداد. درسته حالا کشورهای دیگه، منم قبول دارم، اونها اومدن، اونها میخواستن یه اتفاق بیفته. الان هم دیگه اینا به این نتیجه رسیدن که دیگه جواب نمیده، به خاطر سوریه، به خاطر یمن، به خاطر قطر، به خاطر همه اینا، نه اینکه به خاطر من و شما. مطمئن باش کشور خارجی عاشق چشم روی من و شما نیست، اینو مطمئن. از اون اسرائیلش که الان سکوت کرده، اون موقعی هم بلدرامش بود که بیا من میزنم فلان، الان سکوت مطلق کرده. از اون آمریکاش با اینکه هممون رو متهم میکنن که با اینا دست داریم، از همون آمریکاش که گرفته تمامش رو سکوت کردن، به نفعشون نیست که اینا برن. اما یه جایی میرسه کاری ما میکنیم، اینا مجبورن، چون وجهی خوبی در مقابل دنیا و مردم براشون نخواهد بود، مجبورن دیگه یه قدم بردارن. با اون اجباری کی میکنه؟ من و شما. ما از این بر با فشاری که میاریم، حالا مردم اونجا با اقتصاد، درسته میگم در آسون نیست خانواده گرسنه بمونه، مغازه رو بستن، ولی یه روزی میرسه که شما حتی اگه کار هم بکنی که خریداری وجود نداره مغازه تو باز کنی. الان شما مغازه تو باز کن، وقتی خریداری نیست، پولی نداره که بیاد انجام بده، چه بکنه؟ بازم بکنه، فرقی نمیکنه، به اونجا خواهد رسید. و مطمئن باشید الان یه تعدادی بستن، قبلا کسی جرئت نمیکرد یه دونه ببنده، اما مطمئن باشید اون یه تعداد 20 نفر میشه 40 تا. شرکت نفت 20 نفر الان اعتصاب کرده، این شروعشه. سری بعد 1000 نفر این کارو میکنن، اینو مطمئن باشید. بعد دیگه مشخص میشه چه کسایی تمایل ندارن. اون طرفم به خاطر اینکه مشخص نشه، خودش جلوی دیگران نمایش، در واقع گاو پیشونه سفید میشه دیگه، نه؟ مجبورن یا فیلم بازی کنن، برای فیلم بازی کردن مرخصی میگیره. میره اورلاب، میره مرخصی، میره جای دیگه، مریضی میزنه خودشو، ولی نمیره سر کار. دولت به اون محل کار شرکت نفت اعلام نمیکنه که من تو اعتصابم، ولی برای اینکه پیش همکاراش هم گاوه پیشونه سفید نشه و رو نشه، مجبور خودشو بزنه به مریضی، بستری بیمارستان، چیز پزشکی بیاره، میتونه مرخصی بره، ماموریتی درست کنه و خود به خود این قضیه پیوند میخوره. ولی فعلا تعدادشون از سال 98، سال 97، سال 88 چقدر تفاوت کرده، زمان برده. 40 سال کم نیست که درز شما بخواد 3 ماه اینو برگردون. اینا ریشه دووندن، پول خرج کردن، پول این کشور مردم بدبخت رو خرج کردن. ولی ناامید هم نباید شد. مرسی که مایکرو در اختیار من گذاشتید. ممنون خانم رضا بنده است، به نکته های خیلی خوب اشاره کردید، متشکرم. حالا یه چیز خیلی کوچیکم الان من بگم که میگیم شکل میگیره، اگه دقت کرده باشین دیگه این چیزی که خودشون توی اخبار بی سی فکر میکنم اعلام کردن که 1 روز دقیقا بعد از گذشت این که گفتن که التیماتوم دادن در واقع به پر مصرف بودن گاز مردم، در عرض 24 ساعت 70% افزایش مصرف داشتن. خب این خودش یه اعتصاب مدنیه دیگه، یعنی مردم به همین سادگی میتونن این کار رو انجام بدن. خب من در واقع یه صحبتی که بخوام کلی انجام بدم، این که واقعا این خواهش رو دارم که یکم طرز فکرامون رو در واقع نسبت به این انقلاب عوض کنیم. یعنی چطور؟ از لحاظ اینکه حالا تو صحبت همکار عزیزمون آقای سامانی که فرمودن گفتن که باید از کشورهای دیگه یا حمایت بشه یا هر چیزی، این نقطه ضعف ماست همیشه که منتظر ناجیم، یک کسی بیاد و کمک کنه، مردم برن پشتش قایم میشن. این همین قشر خاکستری که الان صحبتشو کردیم، یه عده‌ای به هر حال منتظرن، یه عده‌ای بیفتن جلو
برن راه و هموار کنن برای اونا و در فردای آزادی از هر آنچه که آزادی و عدالت و زندگی زیبا و عالی هست در کشور حالا اونا بهره مند بشن. اما میخواستم اینو در واقع عرض کنم که قدرت مردم رو دست کم نگیریم. مردم با باور این انقلاب و اتحاد با هم دیگه و راههایی که واقعا پیش رو دارن قدرت بی نظیری دارن و این همیشه توی هم جلسات ما گفته شده و از بسیاری از انسان‌های اندیشمند بزرگ گفته شده که اون چه که هست دولت‌ها هستن که بعد از مردم بترسن نه مردم از دولت‌ها. این آموزشی بوده که متاسفانه به خاطر اینکه جمهوری اسلامی بماند در ذهن تمام ماها ایرانی‌ها فرو کرده در واقع که شما باید از دولت بترسید، در صورتی که قدرت مردم واقعا زیاده. و اینکه اگه بخوام اشاره کنم داخل خود رژیم به هر حال ریزش صورت گرفته، ریزش داخلی دارن، رسانه‌ای در یه حدی نمی‌کنن، در یه حدی لو میره دستشون فرار میکنه، به قول معروف خبر درز میکنه، مطلع میشن، بین خودشون اختلاف دارن، بین خودشون کشت و کشتار هم دارن، وصلش میکنن به چیزای دیگه. اینا دیگه چیزایی که دیگه بعد این همه سال تجربه ما مردم باید اینو بدونیم. تمرد تو نیروهاشون داریم، خبردار شدیم که توی ونزوئلا رفتن و اون قراردادش که بستن برای زمانی که اگه خواستن فرار کنن که کشور که البته حالا به قول یکی از دوستان شاید این یه چیزی به قول معروف رد گم کردن باشه، اما به هر حال مطرح شده که برنامه ریزی شده. و در انتهای صحبتم فقط خواستم بگم که این که میگن اینا برن کی میاد، اتفاقا نکته مهم اینه که ما الان هیچی نداریم. اگر اینا برن خواهیم داشت، اگر اینا برن انسانهایی و افرادی نخبگانی کشور رو اداره خواهند کرد که همه در آسایش و رفاه زندگی کنن. این مهمه چون الان هر گوشه زندگی مردم و کشور رو نگاه میکنی همه چیز افتضاح. خب اینا هستن چیکار کردن که اگه اینا برن چه اتفاقی میخواد بیفته؟ دیگه بدتر از اینی که الان وجود داره فکر کنه چیزی میشه؟ پس در نتیجه نبودن اینها به مردم فقط کمک خواهد کرد. و حالا یه مثال برمن زده، این مثال خنده داره، اما گفتن که حتی اگر یک سیب زمینی جای خامنه‌ای بذارن که کشور رو اداره کنه، میگم یه مثال فقط عامیانه خنده دار هست، کشور رو اداره کنه مطمئنن اوضاع مردم خیلی بهتر از این هست که الان درش همه دارن زندگی میکنن. خب دوستان عزیز اگر نقطه نظر دیگه ای هست خوشحال میشنم که بشنوم از دوستان. در غیر این صورت من ختم جلسه رو اعلام کنم خدمتتون. بله خب ما در تاریخ 27 آذر مصادف با 18 دسامبر 2022 در خدمت شما بودیم با جلسه کمیته دفاع از حقوق جوان و دانشجو. من سمانه بیرجندی هستم، در خدمتتون بودم. منشی جلسه آقای سیاوش نوروزی هستن، ضبط صدا و تدوین جناب آقای احسان احمدی خواب و جناب آقای سعید پورمن، ادمین ها هم سرکار خانم ستاره دژم و جناب آقای احسان احمدی خواب بودن که در برگزاری جلسه همکاری داشتن با ما. خیلی ممنون از همه عزیزانی که در این جلسه حضور داشتین، صحبت ها و نقطه نظراتتون رو شنیدیم، مشارکت داشتیم. با امید به هرچه زودتر آزادی ایران همگی شما عزیزان رو به خدای بزرگ میسپارم. شب و روزتون خوش.